در کوههای خاموش و بلند، جایی که باد سرد با ناله می‌وزد و مه صبحگاهی آغوشش را بر سنگ و خاک می‌گشاید، مردانی زندگی می‌کنند که دنیا آنان را فراموش کرده، اما آسمان به یادشان است. مردانی که برای عزت اسلام برخاستند، قامتشان را در برابر ظلم خم نکردند. اینان غریبان زمینند، اما عزیزان خدا. آنان مردان بی ادعا هستند، نه در جستجوی نامند و نه شهرت، تنها رضایت خدا را می جویند. در تاریکی شب زمزمه‌شان ذکر و دعاست، گاه صدای قرآن از لبان خشکیده‌شان بلند می شود، گاه اشکی از گوشه چشم جاری می گردد و در خاک فرو می رود، خاکی که شاید فردا مزارشان شود.